سلام، من محمد صادق هستم. در این ویدیوی آموزشی میخوایم در مورد اسنپ گراف صحبت بکنیم که یک پکیج منیجر فوق‌العاده برای سیستم‌های لینوکسی هست. قبل از اینکه من بخوام در مورد پکیج منیجر اسنپ صحبت بکنم که این قسمت اولش هست که دارم آماده براتون میکنم که در مورد خود پکیج منیجر اسنپ صحبت میکنیم، باهاش آشنا میشیم و نکات مثبتش رو در موردش صحبت میکنیم و اینکه میتونه چه مسائلی از ما حل بکنه رو در موردش صحبت میکنیم. قبل از اینکه بخوام اصلا وارد این موضوع بشم، باید به شما بگم که نصب نرم افزار اصلا تو لینوکس چطوریه، یعنی ما چطوری توی لینوکس نرم افزار نصب میکنیم. خب توضیح های مختلفی توی لینوکس وجود داره، مثل اوبونتو، مثل فدورا، مثل سنت او اس، مثل آرچ لینوکس و باقی توضیح هایی که هستن. و ما برای اینکه بتونیم نرم افزارهای خودمون رو روشون اجرا بکنیم، حالا چه نسخه دسکتاپ چه نسخه سرور، مثلا بخوام روی نسخه دسکتاپ فایرفاکس رو اجرا بکنم، کروم رو اجرا بکنم، VLC نصب بکنم، چطور میتونم این کارو بکنم؟ من بایستی از طریق یک چیزی به نام پکیج منیجر به صورت آنلاین یا به صورت آفلاین پکیج مد نظر خودم رو نصب بکنم. معمولا به صورت آنلاین هست و اون پکیج های آفلاین هم به گونه ای از طریق اینترنت ما دانلودشون میکنیم دیگه. پس به طور کلی میتونیم بگیم که نصب نرم افزار روی لینوکس آنلاینه. خب ما باید یه سری پکیج منیجر داشته باشیم که بره از مخازن هر کدوم از این توزیع های لینوکس اون پکیج های مربوطی که این نرم افزار رو اجرا میکنه برای ما، مثلا VLC رو دانلود کنه و ما بتونیم نرم افزار VLC رو روی توزیع خودمون داشته باشیم. حالا نسخه های سرور مثلا ممکنه یکی بخواد آپاچی رو نصب بکنه، تفاوتی نمیکنه. به هر حال ما میخوایم این نرم افزار رو نصب بکنیم روی سیستم عامل خودمون. این پشت چه اتفاقی میفته؟ این پشت اتفاق میفته که هر توزیع، منظورم از توزیع همین سیستم عامل های لینوکسی مثل اوبونتو یه توزیع، فدورا یه توزیع، آرچ یه توزیع، سوزه یه توزیع و توزیع های دیگه که مختلفه. پشت این داستان اتفاقی که میفته این هست که برنامه نویسا میان اون پکیج ها رو، یعنی اون نرفسار های اوپن سورس رو کامپایل میکنن، تست میکنن، روی توزیع های مد نظر خودشون قرار میدن و به این شکل ما با استفاده از پکیج منیجر متصل میشیم به اون مخازنی که این برنامه نویس ها توی هر توزیع نرم افزارها رو قرار دادن، اونها رو دانلود میکنیم و ازشون استفاده میکنیم. مثلا یک نرم افزار به نام VLC اون توسعه دهندش میاد اون نرم افزار رو به صورت اوپن سورس تولید میکنه، حالا یا خود همون برنامه نویس یا یه فردی که داره توی اون توزیع خدمت رسانی میکنه میاد اون نرم افزار اوپن سورس رو میگیره، کامپایلش میکنه. کامپایل هم یعنی چی؟ ما یک نرم افزار رو وقتی میخوایم از حالت کد به حالت اجرایی، به حالت اینکه بشه ازش استفاده کرد در بیاریمش، میگیم کامپایل کردن. و شما هر نرم افزاری حالا توی دسکتاپ یا توی کامند لاینتون توی لینوکس استفاده میکنید، دارید یک نرم افزار کامپایل شده رو استفاده میکنید. از قبل کامپایل شده، کدها تبدیل به یک دستور قابل اجرا، یک برنامه قابل اجرا توسط سیستم شده و تفسیر شده و ما میتونیم اونها رو اجرا بکنیم. حالا اونا میان نرم افزارها رو کامپایل میکنن، روی مخازن قرار میدن، ما با استفاده از پکیج منیجر دانلودشون میکنیم. پکیج منیجرهای بسیار بسیار مختلفی وجود داره برای هر توزیع. مثلا سنت او اس از یام استفاده میکنه، اوبونتو از APT استفاده میکنه، دبیان از APT استفاده میکنه، فدورا از DNF استفاده میکنه و هر توزیع از یه پکیج منیجر مربوط به خودش استفاده میکنه. ممکنه چند تا توزیع از APT استفاده کنن، چند تا توزیع از یام استفاده کنن، چند تا توزیع از DNF استفاده کنن، ممکنه یه توزیع از زیپر استفاده کنه، ممکنه یه توزیع از پکمن استفاده بکنه. بسیار بسیار پکیج منیجرهای مختلفی رو داریم که هر کدومشون به صورت واقعا عالی تا این سالهایی که ما داریم لینوکس کار میکنیم به ما دارن خدمت رسانی میکنن و مسائل ما رو حل کردن. ما میتونیم کلی نرم افزارهای عالی رو روی لینوکس استفاده بکنیم. مثل هر چیز دیگه‌ای وقتی سالهای سال از استفاده از پکیج منیجرها گذشت، یه سری تضادها توشون شناسایی شد و به وجود اومد، مثل این تضادی که میخوام براتون توضیح بدم که باعث شد یه سری پکیج منیجرهای جدید به وجود بیاد. مسئله پکیج منیجرهای متداول چیه؟ من بایستی از محیط
پرزنتیشن بیام بیرون تا براتون بتونم مثال بزنم. مسئله اینجاست که مثلا من یک نرم‌افزاری به نام VLC رو با استفاده از پکیج منیجر خودم نصب میکنم که به عنوان مثال بذارید یه دستورش رو براتون اجرا بکنم. توی سیستم عامل اوبونتو هستیم، من دستور sudo apt-get install vlc رو که بزنم و بعدش پسورد یوزر خودم رو بزنم، VLC میره برای نصب کردن و میبینید یه سری پکیج اینجا به ما گفته میشه که بایستی اونها رو استفاده کنیم و اونها دانلود بشه تا VLC برای ما قابل اجرا بشه. من مثلا این پکیج رو که مثلا libstl image 1 و 2، خب من اینو کلوز میکنم، libstl image 1 و 2 برای VLC استفاده میشه و این پکیج روی سیستم عامل ما نصب میشه و بعد VLC قابل اجرا میشه. حالا من میام یه نرم‌افزار دیگه ای به عنوان مثال نصب میکنم به نام مثلا VLC Lite که یه فرضه، یک مثال. VLC Lite از پکیج libstl image 1 و 5 استفاده میکنه. خب و وقتی من این نرم‌افزار رو نصب کردم با VLC، من اول اینو نصب کردم، از VLC دارم استفاده میکنم، خیلی هم خوب و عالیه. مثلا یه ماه بعد یا مثلا یه روز بعد فرق نمیکنه، میام این نرم‌افزار رو نصب میکنم و خب میبینیم که یه اتفاقی میفته. این پکیج، یعنی این پکیجی که نسخه 1 و 2 آپگرید میشه به نسخه 1 و نیم، یعنی برای این VLC اول هم آپدیت میشه. بنابراین ممکنه VLC در اجرا کردن و اینکه بخواد کار بکنه برای ما به مشکل بر بخوره. چرا؟ چون یه پکیج کلا آپدیت شده، یه سری توابع ممکنه توی این پکیج باشه که تو این نیست، یه سری توابع ممکنه تو این باشه که از توی این پکیج جدید حذف شده و یه سری مسائل اینچنینی. بعد میبینیم که مثلا ما اومدیم VLC لایت رو نصب کردیم و دیگه VLC کار نمیکنه، یا اومدیم یه نرم‌افزار مثل گیمپ رو نصب کردیم یهو VLC کار نمیکنه. این اتفاق افتاده، چون افتاده یه مسئله شده که پس ما باید یه حرکتی بزنیم، یه کاری بکنیم که این نرم‌افزارها با هم قاطی نشه، این لایبرری‌ها با هم قاطی نشه و باعث اختلال توی نرم‌افزارهای دیگه نشه. خیلی موقع‌ها میشه که اصلا این مسئله به وجود نمیاد و نسخه جدید یک لایبرری اصلا تأثیر توی اون نرم‌افزاری که قدیمی هست و از این لایبرری استفاده می‌کنه تأثیری نمیذاره. اما خیلی اوقات هم شده که این تأثیر گذاشته و یک فرد اومده این نرم‌افزار نصب کرده، دیگه چند تا از نرم‌افزارهاش از کار افتادن. و این مسئله هست که توی پکیج منیجرهای متداول وجود داره. برای اینکه این مسئله حل بشه، پکیج منیجری توسط شرکت کانونیکال به وجود اومده به نام پکیج منیجر اسنپ که فوق العاده هست، بی‌نظیر هست و می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. اسنپ چیکار می‌کنه؟ اسنپ میاد نرم افزارها رو، پکیج‌ها و لایبرری هاشون رو از هم جدا میکنه. میبینید اینا نرم افزارهایی هستن به صورت بسته بسته، هر بسته رو بهش میگن یه دونه اسنپ. یعنی مثلا این فرض کنید این VLCه، فرض کنید این نارنجی که این پایینه، نه نارنجی بالاییه، مثلا این گیمپه، این مثلا لیبرا آفیسه. اینا به صورت بسته بسته نرم افزارها نصب میشن و هیچ ارتباطی به هم دیگه ندارن. یعنی تمامی لایبرری های مربوط به VLC توی اینه. خب و یه نرم افزار دیگه برای اینکه نصب بشه، تمام لایبرری‌های مخصوص به خودش رو داره پیش خودش در یک بسته‌ای به نام بسته اسنپ. به همین دلیل دیگه اتفاق اختلال در نرم افزارها ایجاد نمیشه و اون مشکل دیگه به وجود نمیاد، چون ما هر نرم افزاری رو نصب کنیم پکیج‌های مربوط به خودش رو به خودش دانلود می‌کنه، نرم افزار دیگه هم دوباره پکیج‌های خودش رو به خودش دانلود می‌کنه و این موضوع باعث میشه که دیگه ما به صورت پایدار بتونیم از نرم افزارها توی لینوکس استفاده بکنیم. به همین دلیل من پیشنهاد میکنم هر کسی که از توزیع استفاده میکنه که اسنپ رو پشتیبانی میکنه، از پکیج منیجر اسنپ بیاد استفاده بکنه، چرا که دیگه به اختلال نرم افزاری برخورد نخواهد کرد. اسنپ نکات، حالا در مورد این که چه نرم افزارهای
بچه توضیح هایی از اسنپ استفاده میکنن. خب من تا اونجایی که میدونم آرچ لینوکس پشتیبانی میکنه، سنت او اس پشتیبانی میکنه، فدورا پشتیبانی میکنه، رتت انترپرایز پشتیبانی میکنه، سولوس پشتیبانی میکنه، پاپ او اس پشتیبانی میکنه، رازبری پای او اس پشتیبانی میکنه از اسنپ و خیلی دیگه از توضیح ها هستن که از اسنپ پشتیبانی میکنن. شاید هم در انتهای ویدیو اومدیم بررسی کردیم ببینیم که به صورت کامل لیستشو در آوردیم، ببینیم چه توضیح هایی از اسنپ پشتیبانی میکنه و شما میتونید این پکیج منیجر روش نصب کنید. خب در مورد نکات مثبت اسنپ بخوام به صورت یک پارچه براتون بگم، به غیر از این مسئله مهمی که حل کرد، این مورد اول همونیه که براتون توضیح دادم که وابستگی نرم افزاری رو حذف کرده و بسته های نرم افزاری ما به صورت یکتایی نصب میشن. بذارید من یه مثال براتون بزنم. من ترمینال رو باز میکنم و میزنم sudo snap install، یه نرم افزار فرض کنید مثل beekeeper استادیو و پسورد رو هم وارد میکنم. ببینید برای دانلود ما دیگه هیچ لایبراری رو اینجا نمیبینیم تو ترمینال و میبینیم که فقط یه دونه پکیج اسنپ داره دانلود میشه. همین پکیج اسنپ که دانلود شد به صورت یکتا نصب میشه و تموم شد رفت. دیگه هیچ اختلالی رو ما نخواهیم داشت. من دانلود رو هم متوقفش کردم. یه زمانی هست ما میخوایم پکیج های اسنپ خودمون رو به روزرسانی بکنیم. مثلا 70 مگ یه پکیج اسنپ بوده که ما دانلودش کردیم، حالا میخوایم به روزرسانیش کنیم. آیا دوباره کل اون 70 مگ باید دوباره از اول دانلود بشه؟ اسنپ اومده این مسئله رو حل کرده و این اتفاق نخواهد افتاد و نرم افزارها به صورت مبادله ای یا ترانزکشنال به روزرسانی میشن. و اگر مثلا بسته قبلی ما 70 مگ بوده، بسته جدید 74 مگ بوده و هست، اون 4 مگابایت اختلاف دانلود میشه، یعنی لایبرری ها به روزرسانی میشه و اتفاقی که میفته این هست که کل پکیج دوباره از اول دانلود نمیشه و این نکته مثبت نرم‌افزار و پکیج منیجر اسنپ هست. و یک نکته بسیار مثبت دیگه‌ای که اسنپ داره این هست که برنامه‌های اسنپ روی سیستم اجرا نمیشن، یعنی سیستم عامل اونها رو اجرا نمیکنه، بلکه یک محیطی به نام محیط سندباکس اونها رو اجرا میکنه که محیط سندباکس دقیقاً یک محیط ایزوله‌ای هست جدا از کرنل سیستم عامل که میاد در تعامل هستن با هم دیگه، اما نمیاد اون رو سیستم اجرا بکنه. اون نرم افزار سندباکس اون نرم افزارهای اسنپ رو اجرا میکنه. بنابراین اگر نرم افزار اسنپ شما یه مشکلی رو بخواد ایجاد بکنه تو سیستم شما، نمیتونه این کار رو انجام بده. چون توی محیط محافظه شده و ایزوله شده به نام سندباکس نرم افزار اجرا میشه و همین باعث میشه که سیستم عامل هم خیلی امن‌تر بشه و هم خیلی کم خطاتر بشه و مشکلی براش به وجود نیاد و این مزیت اسنپ هست. در ساعتی که توی ای پی تی ما همچی چیزی رو نداریم، اگه یه پکیج قاطی بشه و قاطی کنه دیگه باستی بریم اون رو از طریق گراب و اینا غیر فعالش بکنیم، اون پکیج رو پاک بکنیم که داستانهای خاص خودش رو داره و توی اسنپ دیگه همچی مشکلی رو ما نداریم. اگه برنامه خراب باشه به سیستم شما آسیبی نمیرسونه. نکته مثبت بعدی اسنپ چی هست؟ نکته مثبت بعدی اسنپ اینه که هر توضیحی که اسنپ دی رو، هسته اسنپ دی رو روی خودش پشتیبانی بکنه، قادر به نصب نرم افزار اسنپی هست. یعنی توسعه دهنده وقتی میاد نرم افزارش رو به صورت اسنپ منتشر میکنه، هر توضیح دیگه‌ای اصلا فرق نمیکنه، هر توضیح دیگه‌ای که لینوکسیه و اسنپ دی رو روی خودش نصب داره، میتونه اون نرم افزار اسنپ روش نصب بشه و این خیلی قابلیت مهمی هست که نکته مثبت بعدی هم که در موردش نوشتم همینه که چه قابلیتی رو به توسعه دهنده میده. این قابلیت رو به توسعه دهنده میده که فرض کنیم توسعه دهنده به نام فایرفاکس، موزیلا فایرفاکس میاد قبلش تو پکیج منیجر های قبلی بایستی بیاد برای هر توضیح و که پکیج منیجر خودش رو داره بیاد نرم افزار اوپن سورس رو کامپایل کنه و پکیج بندی کنه و توش قرار بده. مثلا سنت او اس اگر شما براش رابطه گرافیکی مثل گنوم یا کیدی این نصب کرده باشید، وقتی میخواید فایرفاکس رو مثلا نسخه جدیدش رو نصب کنی، بایستی
اون توسعه دهنده یعنی اون فایرفاکس بیاد برای سنت او اس به صورت اختصاصی کامپایل و پکیج بندی رو انجام بده. بعدش وقتی فرد میره مثلا تو فدورا میخواد توسعه دهندم اون نرم‌افزار خودش رو ارائه بده، باید بره نرم‌افزار رو برای دی ان اف هم کامپایل کنه و پکیج بندی کنه و قرار بده. بعد برای اگر بخواد اوبونتو هم انتشار بده، بعد بره برای ای پی تی هم همین کار رو دوباره تکرار بکنه و میبینید که یه توسعه دهنده مجبوره که 10 تا 20 تا پکیج منیجر رو هندل بکنه و این خیلی کار سختیه براش. و این موضوع تو اسنپ حل شده، یعنی وقتی اون فایرفاکس بیاد فقط پکیج اسنپی رو تولید بکنه، دیگه روی تمامی توزیع هایی که پکیج منیجر اسنپ روشون نصب میشود قابل اجرا هست و دیگه لازم نیست دوباره از اول این کار تکرار باشه. و این در حالتی هست که اسنپ روی خیلی از توزیع‌های لینوکس نصب شده و قابل اجرا هست. خب توی این توضیحاتی که من براتون دادم از واژه‌های مختلفی استفاده کردم و یه چند تا واژه جدید هم میخوام بهتون معرفی بکنم که در مورد مفاهیم اسنپ به یک درک کامل برسید. واژه‌ای هست به نام واژه اسنپ که اسنپ یعنی همون پکیج های یکتایی که ما نصبشون میکنیم و حالا به صورت دستور در کامند لاین هم ازش استفاده میکنیم از این کلمه. یک مفهوم دیگه هست به نام اسنپ دی. برای اینکه با مفهوم اسنپ دی آشنا بشید من ترمینال رو باز میکنم و اسنپ ورژن رو مینویسم. اینجا میبینیم که نسخه هسته اسنپ دی 247 یک 24 برای من در حال حاضر نصب هست. این هسته اسنپ، اگر این نباشه ما نمیتونیم دستوری مثل اسنپ اینستال مثلا VLC رو بزنیم و خروجی بگیریم. اگر بزنیم اصلا کامند نات فاند میده و اون هسته ای هست که اسنپ دی روش قرار گرفت که حالا من میخوام براتون بگم که اسنپ دی روی چه توزیع هایی نصب میشه. خب در بخش داک سایت snapcraft.io میریم و میخوایم ببینیم که اسنپ دی روی چه توزیع هایی پشتیبانی میشه. خب ببینید در یه سری توزیع ها از قبل نصب شده، یعنی KDE Neon، منجرو، سولوس 3، اوبونتوی 20، 16 و 18 و زورینو اس از قبل اسنپ دی نصب شده به صورت پیش فرض. اما در یه سری توزیع ها به صورت پری اینستال یا پیش فرض نصب نشده اما شما میتونید نصبشون بکنید، مثل آرچ، دبیان، فدورا، کالی، کوبونتو، لوبونتو، اوپن سوزه، پاپ او اس، رتت انترپرایز لینوکس، اوبونتو، زورین او اس، سنت او اس، الیمنتری او اس، گالیوم او اس، کی دی این نئون، لینوکس مینت، منجرو، پاراسکورتی او اس، رازبری پای او اس، سولوس و زوبونتو. توی این سیستم عامل ها تقریبا مهمترین توزیع های لینوکس هست، قابل استفاده هست اسنپ دی و شما میتونید روش نصب بکنید. برای اینکه نصب هم بکنید من در جلسه آینده بهتون توضیح میدم که چطوری نصب رو میتونید روی توزیع ها انجام بدید. و اما یک واژه دیگه رو میخوایم در موردش صحبت بکنیم به نام واژه اسنپ کرافت. اسنپ کرافت این وبسایت فوق العاده هست که در واقع میاد تمامی نرم افزارهایی که روی توزیع روی پکیج منیجر اسنپ قرار گرفته و ما میتونیم رو توزیع های مختلف نصب کنیم رو به ما معرفی میکنه. من وارد بخش استورش میشم. اینجا میتونیم سرچ کنیم نرم افزارهای مد نظر خودمون رو، تا بین کلیه نرم افزارها هزاران نرم افزار داره، جستجو بکنه و بهترین نتیجه رو به ما بده. و اینجا هم میبینید که مثلا نرم افزارهای مختلفی رو به ما معرفی کرده، مثل جی فورس که برای انویدیا هست یا بیکیپر استادیو، سابلایم تکست، اتم، اندروید استودیو، مثلا بازی های مثل بازی صفر میلادی، سوپر تاکس کارت، وارزون 21.2.0 یا نرم‌افزاری سوشیال مثل سکایپ، تلگرام، فلاک و غیره. که حالا اگر شما بخواید این لیست رو ببینید می‌بینید هزاران نرم‌افزار هست و هزاران دسته‌بندی که اسنپ کرافت در واقع اون فروشگاه و استوری هست که کلیه این نرم افزارها رو که بیش از 90% رایگان هست رو ارائه میده. شما میتونید استفاده کنید و لذتش رو ببرید. اما یک مفهوم دیگه هم داریم به نام اسنپ استور. اسنپ استور چیه؟ خب کسایی که از سیستم عامل های لینوکسی نسخه دسکتاپش استفاده کردن میدونن که مثلا الان سیستم عامل اوبونتو
نرم افزاری داره به نام اوبونتو سافتور که شما بدون اینکه بخوای مراجعه کنی به کامند لاین، مثلا فرض کنید من ترمینال خودم رو باز کنم، من میخواستم نرم افزار VLC رو نصب کنم، میزدم sudo apt-get install VLC و بعد این کامند رو وارد میکردم و بعد میتونستم VLC رو نصب کنم. خب اینو براش باید کد وارد کنیم دیگه، اما نرم افزار مثل اوبونتو سافتور اومده این مسئله رو حل کرده و ما برای اینکه این نرم افزار رو نصب کنیم کافی همینجا سرچ کنیم VLC، اون میگرده نرم افزار VLC رو پیدا میکنه، بله، و بعد ما میتونیم روش کلیک بکنیم و نصب کنیم که حالا من از قبل نصب دارمش و میتونم نرم افزار VLC رو نصب کنم و استفاده کنم بدون اینکه بخوام کدی و چیزی رو توی ترمینال وارد کنم. حالا ما برای اینکه نرم افزار اسنپ رو استفاده کنیم یک فروشگاهی ایجاد شده به نام فروشگاه اسنپ استور که دقیقا مثل اوبونتو سافتور میاد برای ما این امکان رو قرار میده که نرم افزارهایی که روی استور اسنپ هست رو به صورت نرم افزار و بدون وارد کردن کد در ترمینال نصب کنیم و این هم محیط این نرم افزار هست که دسته‌بندی های مختلف رو برای ما قرار داده. میبینید سورت بر اساس تاپ ریت هست که شما میتونید نرم افزارها رو در دسته‌بندی های مختلف بر اساس بیشترین امتیازی که گرفتن بررسی کنید، میتونید نرم افزارها رو حذف کنید، به روزرسانی کنید و این قابلیت ها رو به شما میده. این هم واژه اسنپ استور هست، میخواستم باهاش آشنا بشید و ممنون هستم که توی این قسمت با من همراه بودید. در قسمت بعدی میخوایم نصب و استفاده کردن از اسنپ رو به شما آموزش بدم و در جلسه بعدی میبینمتون. ممنون هستم که توی این مسیر با من همراه هستید.